Hi everybody, welcome back to my YouTube channel. If you are the first time, please subscribe to my YouTube channel and press on the bell to get new videos. Okay, if you completed the 4,000 watch time, public watch time and 1,000 subscriber, then you have to be a YouTube partner to active your YouTube, or you have to active or enable your Google AdSense. And today I want to tell you how to apply to be a YouTube partner and how to enable Google AdSense. سلام و درود خدمت شما دوستان عزیز. من رضا محمدی هستم از کانال یوتیوب رضا دایکندی. خوش آمدید در بخش دیگر از ویدیوهای آموزشی از من. امروز برای شما آموزش بسیار مفید را میدم که چی رقم ما جزء پارتنرهای یوتیوب شویم. زمانی که شما 4000 ساعت خود تکمیل میکنید و 1000 سابسکرایبر خود تکمیل میکنید، بعد شما نیاز دارید که یکی از پارتنرهای یوتیوب باشید و این درخواست باید بفرستید. تا زمانی که درخواست نفرستید شما جزئی از پارتنرهای یوتیوب نمیشید و چه رقم حساب گوگل خود فعال کنید، گوگل ادسنس خود. خب دوستای عزیز، من 4000 ساعت خود تکمیل کردم و 1000 سابسکرایبر خود همچنین و این دل ما میخوام برم از داخل کامپیوتر و اپلای بفرستم، یک درخواست بفرستم که من یکی از پارتنرهای یوتیوب شوم و همچنین میخوام گوگل ادسنس خود، یعنی حساب گوگل ادسنس خود فعال کنم. و این آموزش بسیار مفید است برای تمامی کسانی که در یوتیوب فعالیت میکنه و کسایی که انشالله در این مرحله میرسه و 4000 ساعت خود تکمیل میکنه و همچنین 1000 سابسکرایبر خود به دست میاره. در این آموزش حتما نیاز داره و همیشه سعی کنید این آموزش تا آخر نگاه کنید و تا آخر ویدیو مرا همراهی کنید. خب دوستان عزیز، از قسمت کامپیوتر وارد یکی از مرورگرهای خاموش شید، یا گوگل یا موقع مرورگر که دارید. بعد از قسمت مرورگر وارد برنامه یوتیوب شوید. بعد از قسمت یوتیوب وارد پروفایل خود میشید. From the top of YouTube, from the right, you have to choose YouTube Studio. از قسمت YouTube Studio رو انتخاب میکنید. From this window, from the left, you can choose the monetization. از قسمت سمت چپ سمت راست علامت دلار قسمت مانیتایزو میزنید که بفهمید که دو شرایط مانیتایز رسیدید یا نه. بعد این پنجره ظاهر میشه. when you click the monetization then you get this window. As you see, I have more than 1000 subscribers and I have more than 4000 watch time. همون رقم که میگیرید من بالای 1000 سابسکرایبر دارم و بالای 4000 ساعت دارم اینجا. حالی ما در همون شرایط مانیتایز رسیدم. پس برای درخواست مانیتایز و فعال کردن حساب ادسنس ما میتونیم برای اپلای ناو کلیک کنیم. Okay, when you active your AdSense account, you have to click on apply now. خب ما روی ازی کلیک میکنیم. بعد این پنجره ظاهر میشه. Then you get this window. As you see, there are 3 steps that you have to choose 3 of them. از قسمت از این 3 تا باید شما این 3 تا گزینه را باید نگاه کنید و
به دستورات عمل کنید. خب موریم مرحله اول انتخاب میکنیم. اوکی we choose the step 1. I click the start. Okay, from this window you have to write them if you want. خب از این قسمت میتونی همه اینا رو بخونی اگر دوست داشتی. Okay, at the end you can choose both of them. That means you are agree with this. خب از این قسمت شما میبایستی یعنی آردو را کلیک کنید که اولی گفت I accept the YouTube partner program teams، یعنی شما قبول دارید که امی پارتنر یا عضو از کانال یوتیوب باشید و ایمیل می آپدیت از قسمت، یعنی هر چی دستورات و هر چیزی که باشه در قسمت یوتیوب شما به. خب وقتی که یارد رو انتخاب کردیم بعد بر روی accept team terms میزنیم. when you choose both of them then you can click accept terms. okay we did the step 1. چند دقیقه صبر کنید دوستان عزیز. خب دوستان عزیز اینی انتخاب شد done. okay we want to go to step 2. ما در مرحله 2 ماریم. بعد بر روی start کلیک میکنم و I click on start. okay when you click the start you get this video from this. we have 3 parts. The first one, yes, I have an existing account. No, I don't have existing account. I don't know. Okay, I have not the existing account. Then I can choose the second one. از قسمت گفته بله من حساب ادسنس دارم، نه حساب ادسنس ندارم و هیچ نمیدونم. پس ما حساب ادسنس ندارم، ما اینی وسط رو انتخاب میکنیم، این دومی را و بعد انتخاب کردیم. بعد برای کانتینیو کلیک میکنیم. okay at the end you can click on continue. بعد از ما یک پنجره جداگانه باز میشه. بعد از این قسمت شما هم یک ایمیل انتخاب میکنید. when you click on it then you get this window. from this window you have to choose your email. which email do you want to add for AdSense. خب از این قسمت شما انتخاب میکنید که کدام ایمیل خورا میتونید انتخاب کنید. خب ما همون ایمیل رو انتخاب میکنیم که در یوتیوب ما وصل هسته. okay I choose my email. okay when I choose my, then you get this window. the first one is my YouTube. خب این بعد این پنجره ظاهر میشه بلده از ما. بعد این نام کانال از ما هسته. بعد این قسمت همو چی URL از ما هسته. خب get more out of AdSense. خب بعد این قسمت شما کدام انتخاب کنید. مثلا گفته yes send me customers help and performance suggestion، یعنی گفته فعال کنید که برای از ما همو دستورات و یا هر کمکی که از یوتیوب بلده از ما ارسال شده موافق هستم. مایره میزنم. then you click yes, you choose yes. select your country or territory. خب از قسمت شما باید کشور انتخاب کنید. from this part you have to choose your country. now I'm living in Germany, then I choose Germany. okay خب من در آلمان زندگی میکنم، جرمنی رو انتخاب میکنم. مید پایین you can read them if you want. خب از قسمت میتونی رو بخونی. at the end you can click on yes. خب بعد روی yes کلیک میکنید. then you can create account. بعد برای create account کلیک میکنید.
خب باز یک دفعه چک کنیم. خب okay, from this window you can get started. از قسمت get started میزنید. then you get this window. خب وقتی get started زدید بعد این پنجره بلد ما ظاهر میشه. بعد ما از اینجا انتخاب میکنیم. okay, from this part you have to choose which of them. If your YouTube channel is personal, you can choose individual. If your channel is belong to a company, you can choose business. I choose individual because my channel is personal. خب شما دوستان عزیز اگر کانال شما شخصی هسته این individual انتخاب کنید. اگر در یک شرکت هستید یا شراکتت با چند نفر دیگه بیزنس انتخاب کنید. پس من individual انتخاب میکنم. okay, name and address. You have to write your real name here. As you see here is the name of my channel, but you have to write your real name that is in your identification card. دوستان عزیز اینجا فقط شما همون نامی اصلی خیلی نویسید که در کارت شناسایی شما هسته. اما زبان چقدر تغییر بدیم. خب رضا محمدی، ما رضایش هسته. خب دوستای عزیز اینجا نام انتخاب کردم. بعد اینجا شما آدرس رو میزنید. from this part you have to write your address. خب از اینجا انتخاب میکنید امکلوز کارتن فون مونیخ. بله. خب اگر اینجا آدرس شما ادامه دار بود اینجا می نویسید. okay, as you see automatic write it by Google my postcode. okay, town city منشن مونیخ. از اون رقم که میگید اینجا منشن یا مونیخ انتخاب شده ولی از من اینجا اتوماتیک. بعد دیگه قسمت فون نامبر خمیدید. you have to write here your number. خب دوستان عزیز آلمان خب اینجا میتونید وقتی که نامبر آخر نوشته کردید بعد بر روی سابمیت کلیک میکنید. خب دوستان عزیز همه چی درست هست. بعد بر روی سابمیت ما کلیک میکنیم. اوکی at the end you can click on submit. okay, redirect you to your host. okay, when you get this window you can click on redirect. خب وقتی پنجره ظاهر شد بعد روی redirect کلیک میکنید شما عزیز. بعد دوباره ما برمیگردیم در قسمت ما خود یوتیوب. okay, when we clicked on it we are coming back to our YouTube channel. as you see step 2 in progress. okay, we have to wait. I don't know how long we have to wait to apply my adsense monetization. خب دوستای عزیز این در حال بررسی هسته. خب دوستای عزیز یعنی که در حال بررسی بودی به اتمام رسید. با ما فقط بعد 2-3 ساعت بلده از من ایمیل آمد که من جزی از
چیز از ممبرشیپ یوتیوب، یعنی عضو یوتیوب شدم دیگه. بعد این قسمت سوم اتوماتیک باز فعال میشه. بعد نمی بسیار مهم است که تمام کانال تو همون ویدیوهایی که آپلود کردی چک میکنه که کدام کپی رایت نباشه و نداشته باشه. بعد این دیگه بستگی در همون فیلم های طرف داره که اگه فیلم ها کلا مخصوص خودش باشه کمتر طول میکشه، ولی کپی رایت نداشته باشه دیگه ممکنه زمانی بیشتری ببره. دیگه ما صبر میکنیم تا این تکمیل شونه.